खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। हो हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। بگیر. اینم بدون که من کم پیش میاد با کسی مهربون بشم. زیاد به من و پولم امیدوار نباش فهیمه. این دفعه که بهت پول دادم چون تا خونم اومدی، ولی این دفعه آخرته، میفهمی؟ آره درسته. کی طلاق میگیرن؟ خیلی زود. مؤمنه باید برگه ها رو امضا کنه، اینم کار توئه. این بار دیگه هیچ بی‌مسئولیتی رو قبول نمی‌کنم. نه این بار دیگه اشتباه نمی‌کنم. هر چه شما بگین همون میشه. ممنون ازتون. دیگه میرم. بیاین من شما رو میرسونم. باشه ممنون. مؤمنه من دارم با تو حرف میزنم. واقعیت رو بگو، فقط واقعیت. مامان من میخواست که تو با قاسم ازدواج کنی. اون این نقشه رو داشت و تو در این مورد میدونستی. نامادریت بهت گفت ولی تو به من نگفتی. آره مؤمنه من دارم از تو سوال میکنم، جواب بده. این حرفا دیگه هیچ فایده ای نداره. حرفایی که من اونجا شنیدم و به خاطرش اومدم پیش این حرفا هیچ ارزشی نداره. من الان جواب سوالمو میخوام مؤمنه. بهت جواب دادم دیگه، ازم چی میخوای؟ روحام، هرچی میخواست بشه شد. من میخوام همه چی رو فراموش کنم. تو هم فراموش کن. این اشتباه من بود. من نباید جواب مثبت میدادم. نباید باهات به اون خونه می اومدم روحام. من خودمم فکر میکردم خاله دیگه منو ببخشه. فکر میکردم میبخشه روحام. منو توی این خونه بزرگ جا بده، حتی یه جای کوچیک. شاید به خاطر تو. اما اصلا اینطوری نشد. فکر نمی کنم جور دیگه ایم بشه. پس بهترینه که خودمون برای همیشه این رابطه رو تموم کنیم.
सजना वे چقدر برای تو راحته. सजना همیشه میخوای این رابطه رو تموم کنی. सजना सजना انگار من و عشقم پیش تو هیچ ارزشی نداریم. ارزش دارین، خیلی هم ارزش دارین. مگه من تو زندگیم به جز تو چی دارم؟ اما این واقعیت زندگی منه و خاله بتول هیچ وقت اینو درک نمی‌کنه. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां हो हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे हारा दिल सजना वे हो सजना वे مؤمنه میدونم الان هر حرفم برات خیلی تلخ به نظر میرسه، ولی تو باید در هر حالتی کنار شوهرت بمونی. به حرف مامانش گوش نکن، زندگی تو نابود میکنه. باور کن، به نظر من اون مادرش انگار دیوونه است، بی احساس، بد اخلاق و مغرور. اینجور زنا مادر میشن که اونم قدرت خداونده، وگرنه این زنا لیاقت مادر شدن رو ندارن. لطفاً تمومش کنیم. من ازتون مشورت نخواستم. من نمیتونم بهت مشورت بدم، ولی میتونم نصیحتت کنم. نه؟ پسر خوبیه. به خاطر اون مامان بدجنسش زندگی خودتو خراب نکن. تو چه ضرری میکنی ها؟ اون خودش مثل کوه پشته، در مقابل مامانش ازت دفاع میکنه. چی میخوای دیگه؟ ببین، تو اگه واسه زنایی مثل بتول دلسوزی کنی همش ضرر میکنی. اینو آویزه گوشت کن. من میرم. من هیچ توضیحی ازتون نمیخوام که شما چرا این کارو کردین. از بابا طلاق میخواین؟ هر کاری دلتون میخواد بکنین. دیگه بود و نبود شما برای من هیچ فرقی نداره. احترام به مادر، عشق به مادر، همه رو فراموش کردم. این چه مزخرفاتیه داری میگی؟ کاملا درست میگم. درست میگم. این حرف آخر من بشنوین مامان. دیگه نمیخوام تو این خونه بمونم. من هم از این خونه میرم، هم از زندگیتون. شما نتونستین تو این خونه مومنه رو تحمل کنین، پس تو این خونه تنها زندگی کنین. من از اینجا میرم. پسرم گوش کن ببین چی میگم. بابا لطفا مانع من نشین. من نمیخوام تو این خونه با مامان بمونم، جایی که مامان با غرورش زندگی میکنه. معذرت میخوام که شما رو تو این وضع رها میکنم و میرم. مراقب خودتون باشین. پسرم
داری پیش اون زنت میری؟ من دیگه به هیچ کدوم از سوالاتون جواب نمیدم. وایسا روحام. روحام وایسا. تو باید حرفای منو بشنوی. چی میخوایم بگی؟ داری میری پیش مومنه؟ باشه، بیارش. جالبه که خودش از اینجا رفته، بدون اجازه تو هم رفته. منم بهش نگفتم که از اینجا بره. اما نه، تو که اشتباهات اون اصلا نمیبینی، به چشمت نمیاد. نه، برو بیارش. اما اون بچه نباید باهاش توی این خونه بیاد. شما یه بچه کوچیک یتیم رو نمیتونی توی این خونه تحمل کنین؟ من برای این طرز فکرتون متاسفم. بهتره شما اون کارهای خیری رو که انجام میدین متوقفشون کنین. اون بچه کوچیک زندگی رو برات سخت میکنه، اینو بفهم. حرفمو گوش کن. بزرگ کردن بچه یکی دیگه اونقدر هم آسون نیست روحام. خداحافظ. तुम दूर हुए मजबूर हुए हम कैसे करें ये दर्द बयां रेजा रेजा सब ख्वाब हुए छम छम बरसे प्यासी अखियां हारा दिल تونستین اون دوتا رو جدا کنی؟ هیچی نشد. شما همه تلاشتون رو کردین، اما دیدین؟ شما به من گفته بودین فهیمه ازدواج قاسم و مؤمنه رو جوش بده. سجنا به هارا دل سجنا به این حرفا دیگه هیچ ارزشی نداره. من الان جواب سوالمو میخوام مومنه. بهت جواب دادم دیگه، ازم چی میخوای؟ سجنا به به قول مادیم بگو ماشین رو روشن کنه، باید برم. مامان شما کجا میخواین برین؟ دنبال روحام؟ آخه شما چتون شده؟ میخواین برین خونه مؤمنه؟ پسرتون جا میره دیگه، کجا میتونه بره؟ عمه اروج کاملا درست میگه. الان شما کجا میخواین دنبال روحام راه بیافتین آخه؟ شما فعلا آروم باشید. شما دوتا چی ازم میخواین؟ که من دنبال پسرم نرم؟ که بذارم اون بره پیش مؤمنه؟ من نمیتونم همچی کاری بکنم. نباید بذارم بره اونجا، فقط باید مانعش بشم. چطور مانعش بشین؟ اون اینجا به حرفتون گوش نمیده. خونه مؤمنه به حرفتون گوش بده؟ برای اون هیچ فرقی نمیکنه که خونه شما خراب بشه یا حال بابا بد بشه. میگم عمه فعلا به این چیزا فکر نکنین. فردا صبح با آرامش حرف میزنیم ها؟ من مطمئنم فردا همه چی درست میشه. فعلا بریم بالا. بریم. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. سجنا من نباید جواب مثبت میدادم. نباید باهات به اون خونه میومدم روحام. سجنا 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 مامان شما اینجایی؟ نتونستیم بخوابین؟
نه من خوابم نمی اومد. تو برو بخواب. آخه مامان شما چرا اینقدر نگرانی؟ بهت گفتم برو بخواب. اینقدر من اذیت نکن. بفرمایید. الو شما بله خودم هستم. پسر منه. چی شده؟ بله آره درسته. چی؟ چی شد آبده؟ آبجی داداش رو هم تصادف کرده. چی؟ مسئول تصادف پسر من فقط تو هستی. به خاطر تو، فقط به خاطر تو پسر من به این روز افتاده. داری میبینی؟ خاله شما اصلا میدونین مادر بودن یعنی چی؟ اون مادری که پسرش تو این وضع باشه تو صورتش انقدر غرور نیست. غم هست، دعا هست، نگرانی هست، اما سرزنش نه. مادر شدن خیلی آسونه خاله، ولی برای مادر شدن باید آدم خودشو فدای بچهش کنه. مادر اگه بخواد به خاطر پسرش زندگیشم فدا میکنه، ولی واسه این درون یک زن باید یه احساس زیبا وجود داشته باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
هیچی نمیشه. روحام چیزیش نمیشه. مؤمنه اون تنها داداش منه. تنها داداش منه. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ हो تو فقط دعا کن اروج. قول میدم همه چیز خوب میشه. آبجی داداش روحام به هوش اومده. همین که بیدار شد اسم تو رو صدا زد. برو ببینش. خدا رو شکر. خدا رو هزاران بار شکر. بیا دخترم بیا تو. خودت چی کار کردی؟ به نظرم من اصلا نباید اینجا می اومدم. اینو بدون که من کنارت هستم. آخه تو دیگه باید تا الان ارزش و مقامتو فهمیده باشی فزه. مامان به نظرم شما دیگه باید برین و یه خورده استراحت کنین. فزه تو هم کاملا درست میگی. تو هم باید بری خونه. شما دیگه نمیخواد نگران حال روحان باشین. آخه شما ندیدین همین که مؤمنه پیشش رفت چقدر آروم شد. تو نمیتونی ساکت باشی؟ من که از صبح ساکتم. دیگه هم نمیخوام یه کلمه در مورد روحان و مؤمنه بگم. من فکر میکنم ازدواج باید باعث خوشحالی آدمو بشه. شما هم باید این واقعیت رو قبول کنین. این چه شده؟ فقط یه ذره واسه روحام ناراحته همین. اگه ناراحته میتونه ناراحتیشو تو خودش نگه داره.
بگو ببینم خوشگله. این وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. من میدونم که شما بیشتر از تصادف روحام از شکستتون ناراحت شدین، چون شما بازی بردتون رو باختین. از حدت نگذر دختر. من دارم حقیقت رو میگم. میدونم تو دل شماها چیا میگذره. شما اصلا متاسف نباشین. به هر حال الان باید هممون خدا رو شکر کنیم که روحام از تصادف نجات پیدا کرد. این از برکت دعای کی بوده که خدا نجاتش داد؟ تو چی میخوای بگی؟ یعنی من واسه پسرم دعا نکردم؟ هیچ دعایی بهتر از دعای مادر نمیتونه قدرتمند باشه. دعای همسر تنها پیوندی که شاید نزدیک‌تر از مادر، پدر، خواهر و برادر باشه. پس چرا دعای اون نمیتونه تاثیرگذار باشه؟ دعای مؤمنه اونو نجات داد. به به، امروز نفر داره حسابی حرفای عاقلانه میزنه. تو هم وقتی یکی از نزدیکانتو در حال مرگ ببینی عقلت سر جاش میاد. پس تو هم میتونی نگران بشی. خیلی عجیبه. منظورت چیه؟ اون داداشمه. وقتی اونو در حال مرگ دیدم فهمیدم که چقدر دوستش دارم. پس تو الان باید پیش داداش دوست داشتنیت باشی مگه نه؟ مؤمنه پیش اون هست. اون بهتر از همه ما میتونه مواظبش باشه. تو باید به فکر این باشی که بعد از مؤمنه تو توی زندگی روحام چه نقشی داری؟ عروج، این چه لحنیه که داری باهاش صحبت میکنی؟ مگه تو نمیدونی چه نسبتی با فزه داری؟ فراموش کردی آره؟ مامان، ارتباطات باید دو طرفه باشه. من خودم با جبار ازدواج کردم، اونم به خواست شما. ولی شما اصلا این رابطه ما رو حس کردین؟ شما گاهی بینمون محبت دیدین؟ نه اصلا. معذرت میخوام عزیزم، ولی این تقصیر خودته. میدونی چرا؟ کسی نمیتونه تو رو دوست داشته باشه. از این خودخواهی تو ما هممون میترسیم. نه، تنها دلیلش فقط من نیستم، بلکه عشقه. من و جبار نتونستیم عاشق هم باشیم. شما هیچی نمیدونین. جبار خیلی آدم خشک و سردیه. اون عقل داره ولی قلب نه. و اگه تو زندگی آدم احساسات نباشه، عشق نباشه، پس اون زندگی دیگه به درد نمیخوره. کافیه. اما من دیگه نمیتونم این حرفا رو تحمل کنم. تو داری به من و برادرمم توهین میکنی. واسه یه دقیقه فکر کردی که نتیجه این حرفا چی میتونه باشه؟ واقعیتم همینه که تو مؤمنه رو قبول کنی. تو چی فکر کردی؟ این حلقه‌ای که دستته اصلا برای روحام ارزشمنده؟ همه دیدین این عقلش رو از دست داده. همینجوری با داداشم حرف میزنه. واسه همین اون حتی دوست نداره قیافش رو ببینه. به بهونه یه کار میره خارج از شهر تا نبینتت. من همه چی رو میبینم. به خاطر اومدن اون دختره به اینجاست که همه چیز عوض شده. فیز دخترم، تو نگران نباش، من همه چی رو درست میکنم. اما لطفاً دیگه این حرفتون رو تکرار نکنین که من همه چیزا درست میکنم. با شنیدن این حرفاتون زندگی من به هم ریخته. من دیگه نمیتونم، منو ببخشید. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بیا دخترم، چای. ممنون. تو از ظهر هیچی نخورده مگه نه؟ خودت دیدی رنگ رو نداری.
چای بخور یه خورده سر حال بشیم. ممنونم عمو. هم گفتی عمو؟ مگه به ابرار چی میگفتی؟ بابا. خب منم بابای روحامم دیگه. اگه به منم بگی بابا خیلی خوشم میاد. شما مثل بابای خودم هستین. وقتی شما باشین من هیچ کمبودی رو حس نمی کنم. انگار تو دنیا همه چی خوبه. پس چرا منو ول کردی و رفتی؟ من هنوز از دست عصبانیم. یعنی میذاشتم زندگیتون از هم بپاشه. ببین دخترم، خونه با عشق و احترامه که خونه میشه. با شرط و شروط خونه ساخته میشه اما آباد نمیشه. معذرت میخوام. لطفاً منو ببخشید. اگه شما ببخشینم خب روحامم میبخشه. میدونین اون هنوزم ازم عصبانی و با من اصلا حرف نمیزنه. راضی میشه دخترم، آشتی میکنه. به مامانش رفته دیگه، برای همینم یه خورده لج بازه. شما هم با خاله حرف نمیزنین. باش قهرین مگه نه؟ شما اونو ببخشین. روزی که تو رو به عنوان عروسش قبول کنه منم اونو میبخشم. قول میدم. حالا چایتو بخور. بخواب عزیزکم، بخواب قربونت برم. جان قربونت برم. ساعت چنده ها؟ لالا داری؟ الو، سلام علیکم. آبده پوشک سمیا عوض کردی؟ قبل عوض کردن بهش پودر بچه بزنی ها؟ میدونی که اون حساسیت داره. بله عوض کردم. الانم دارم میخوابونمش. تو نگران نباش. از بچه داری اینقدر رو که دیگه بلدم. بالاخره تو مجبورم کردی این کارو رو یاد بگیرم. نگران نباش. خب دیگه خیلی خوب شد. حداقل بچه فراز رو دیگه اذیت نمی‌کنی. فراز که خودش فعلا بچه است. خب فراز رو ول کن. بگو داداش روحام الان حالش چطوره؟ پیشرفتی داشته؟ دیگه آوردنش تو بخش. به اکسیژنم نیازی نداره. فعلا که خوابه، فقط دعا کن که زودتر خوب بشه. اینو بگو پیش تو کیه الان؟ تنهایی؟ مامان داداش روحام کجاست؟ بیمارستانه؟ نه اما عرفان، منظورم اینه که بابا اینجاست. بقیه رو فرستاده خونه. خیلی عالیه. عالیه آبجی. از اینکه میشنوم نسبت ها رو عوض کردی و رابطت داره قوی تر میشه، خدا رو 1000 مرتبه شکر. 1000 مرتبه شکر. خب داداش روحام بیدار شد، سلاممو بهش برسون. بهش بگو فهیمه خانومم خیلی براش دعا کرده. خاله زیبا هم سلام رسوند. آبده اگه تو هم بهش بگی خاله فهیمه مگه چی میشه؟ اون حتی اگه زن دوم بابا بوده ولی فعلا برای ما بزرگترین سرپناهه. هرچی باشه حداقل من اینجا خیالم راحته که تو و سمی تو خونه تنها نیستی. باشه بابا، بهش میگم خاله. حالا برو استراحت کن و نگرانم نباش. ما همه اینجا خوبیم. باشه خوبه. تو هم حواست به خوابت باشه. سمی نصف شبا بیدار میشه، نکنه گریه کنه و تو نفهمی. باشه بابا، درسته. فهمیدم. مراقب خودت باش. خداحافظ. صبحتون بخیر. من مطمئن بودم که امروز با یه لبخند زیبا ازم استقبال میکنی. الان حالت چطوره؟ خیلی بهترم. روحام، میشه ازت بخوام مامونو ببخشی؟ اون به خاطر تو خیلی غمگینه. لطفاً. صبحونه خوردی؟ ای بابا، لطفاً یه بارم که شده حرف منو گوش کن جبار.
گوش کن، من به اون روحام، به خونوادش و به این خونه مزخرفشون هیچ علاقه ای ندارم. روانی اینا روانیان و منم روانی کردن. مگه حالا چی شده؟ چرا انقدر عصبانی تو؟ قبلا که میگفتی میتونم باهاش کنار بیام. حتی وقتی عقد کرده بودم بازم بهم میگفتی که آیندم روشنه. من اون وقتم مانعت شدم. مزخرف میگفتم، مزخرف. داداش من عقلمو پاک از دست داده بودم، تو چرا نمیفهمی آخه؟ من تصمیممو گرفتم دیگه. خدا رو شکر سر عقل اومدم و فهمیدم روحام لیاقت منو نداره. قبلا که اون روحام آخرین و اولین انتخابت بود. اولین انتخاب؟ یه مرتبه بیا و حال روزشو ببین. اون لیاقت انتخاب اول بودن رو نداره. اصلا میدونی چیه داداش؟ شما منو عروسک ناز خودتون میدونین ولی هنوز نفهمیدین این عروسک توی زندگیش همه چیزو در حد عالی دوست داره. و روحام دیگه لیاقتمو نداره. این که کی لیاقت کیو نداره رو زمان خودش بهت نشون میده دختر جون. وسایلتو جمع کن، از اینجا گم شو بیرون. دیگه جلوی چشمم نیایا، وگرنه خودم به حال و روزی میرسونمت که همه عمر یادت بمونه. حرفای مزخرف این زن عوضی تو شنیدی جبار؟ داداش اگه عروج زن تو نمی بود الان زنده نمیذاشتمش. روحام بگو میشنوم. عصبانی میشی، زشت میشی. باشه زشتم، حالا چرا نمیری؟ برو. نمیرم چون تو رو به سختی به دست آوردم. پس چرا این حرف رو میزنی؟ دیگه ازم عصبانی نیستی؟ دیگه از این حرفا نمیزنی؟ खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.